درود و وقت بخیر. امروز میخوام که پلن ترونیکس رو براتون توضیح بدم. اینکه شما در هر لول با تکمیل شدن هر لول حداقل درآمدتون در اون لول چقدر هستش. همونطور که میدونید ترون یکی از ارزون ترین رمز ارزها هستش و برای این پلن شما نیاز به تنها $17 16 تا $17 دارید و از چیز خاصی نیستش. تو این برنامه تو این قسمت فقط من الان پلن رو توضیح میدم، اینکه در هر لول شما چقدر درآمد میتونید داشته باشید. کلا 15 لول هست که به صورت ماتریکس بهتون جوایز رو میده. لول 1 شما 3 نفر تو لول 1 تون دارید و برای هر نفر 10 ترون میگیرید که میشه 30 ترون. برای لول 2 این 3 نفر هر کدوم 3 نفرشون رو میارن میشن کلا 9 نفر. پس هر کدوم از این لول ها تعداد افراد ضرب در 3 میشه و همچنین درآمد ضرب در 3 میشه. لول 2 3 تا 9 تا و شما 90 ترون جایزه رو دریافت میکنید به طور خودکار. در لول 3 3 9 تا 27 تا 27 ضرب در 10 ترون 270 ترون جایزه میگیرید. لول 4 81 نفر 81 810 ترون جایزه. لول 5 243 نفر جایزه 2430. لول 6 729 نفر 10 ترون جایزه برای هر نفر 7290 ترون جایزه. لول 7 2187 نفر جایزه 21870 ترون. لول 8 6561 نفر نه هر کدوم 10 ترون جایزه میده 65610 ترون. لول 9 19683 نفر جایزه شما 196830 ترون. لول 10 59049 نفر جایزه شما 590490 ترون. لول 11 177147 جایزه شما 1,771,470 ترون. لول 12 531,441 نفر جایزه شما 5,314,410 ترون. لول 13 1,594,323 نفر و جایزه شما 15,943,230 ترون. لول 14 4,700,800 معذرت میخوام لول 14 4,782,969 نفر جایزه شما 47,829,690. لول 15 14,384,907 نفر و جایزه شما 143,489,070 ترون. حالا میگید که این همه آدم رو چجوری بیاریم؟ اولا که تو این پلن لازم نیست که شما همه افراد رو بیارید. شما همون 3 تا رو بیارید خیلی کار مهمی که همون 3 تای لول 1 تون رو بیارید کار مهمی کردید. علاوه بر اون 30 ترونی که اول گرفتید برای هر نفر 10 ترون. اگر هر کسی با لینک شما ثبت نام کنه 50 تا برای اون ثبت نام و واریز حسابی که انجام داده اکانتش رو شارژ کرده شما جایزه میگیرید برای اینکه از لینک شما ورود کرده. حالا میگیم که شما 3 نفر رو آوردید، 3 نفری که آوردید این 3 نفر یکیشون فقط تونست ورودی دریافت کنه 2 نفر دیگه نتونستن ورودی دریافت کنن. حالا اون 2 نفر دیگه به درآمد نمیرسن؟ نه همچین چیزی نیست.
این پلن حالت سرریز داره. شما این 3 نفرتون رو که اووردید از لینکتون اگر بازم ثبت نام کنن، یعنی نفر چهارم، پنجم، ششم و الی آخر بیان ثبت نام کنن، دیگه تو لول 1 شما نمیچینه. میاد مثلا لول 2 شما رو نگاه میکنه، میبینه کدوم نفر نتونسته ورودی بگیره، دونه بدونه میچینه زیر دست اونا تا این لول 2 پر بشه. لول 3 میاد 2 نفر تونستن ورودی بگیرن، هر 3 نفرشون رو بگیرن. یکیشون مثلا نتونه، از 9 نفر 8 نفر تونستن بگیرن، نهمین نفر مثلا نتونه. اینا همه مثال هست، نتونسته بگیره. دوباره از بالا سریش یا بالا سریش یا بالا سریش، همینجوری تا 15 نسل بالا سرش، هر کی لول خودش رو تکمیل کرده باشه سرریز میشه این ورودی‌ها و میاد میشینه زیر دست افراد دیگه ای که نتونستن ورودی بگیرن. پس تو این پلن متضرر نداریم، همه میتونن به پول برسن. حالا اونی که با لینک خودش دعوت میکنه 50 ترون بیشتر گیرش میاد، اونی که نمیتونه دعوت کنه اون 10 ترون برای هر نفر وارد میشه. همونجوری که دیدید آخر سر حدود تا 15 از 14 میلیون نفر تقریبا تونستن وارد سیستم بشن که اینا همه توسط یک نفر که انجام نمیشن. یک نفر ممکنه 100 نفر رو بتونه وارد کنه، یک نفر ممکنه یه نفر رو وارد بکنه، یه نفر نتونه هیچ کس رو وارد بکنه و یه نفر ممکنه 20 نفر. همینجوری جمع میشن این نفرات و چیده میشن زیر لول ها. این پلن به صورت خودکار اینا رو انجام، مثل این نیستش که شما مجبور باشید با لینک کس دیگه ثبت نام کنید براش که بتونه پول گیرش بیاد. نه، همچین چیزی نیستش. بالا سری شما اصلا 2 نفر رو میاری، نتونستید هنوز بیاری، بالا سری شما تکمیل شده اون 3 نفرش، بعد نگاه میکنه برنامه، یعنی نگاه میکنه میبینه که شما مثلا نتونستید تکمیل کنید. بالا سری شما وقتی یه نفر اضافه میکنه که اون لول 3 خودش لول 1 خودش رو پر کرده، میشینه تو دست شما و شما 10 ترونتون رو به طور اتوماتیک میگیرید. همچنین تو این پلن چیزی به اسم تعادل وجود نداره، یعنی که شما باید حتما 3 نفر رو وارد کنید تا به درآمد برسید، وجود نداره. شما حتی اون 1 نفر رو وارد کنید هم به درآمد میرسید. حتی اگه بالا سری شما نفرات اضافهش که از اون 3 نفر اضافه تر شده میاد زیر دست شما میشینه، شما به درآمد میرسید. پس در این پلن چیزی به اسم تعادل وجود نداره. بعد قیمتش هم خیلی پایینه، $17. مثلا شما 230 تا رو میخرید $17. دیگه فکر کنید همینجوری که پیش بره خیلی هم سرعتی میتونه انجام بشه این قضیه، شما به چه درآمد بالایی میتونید برسید. ببینم چی کار میکنید. خواستید ثبت نام کنید، لینک رو در قسمت دیسکریپشن گذاشتم، از اونجا ثبت نام کنید. شاد و پرسود باشید. تا دوری دیگه، بدرود.